سلام از ولاگ چابهار بخش دوم. فرداش رفتیم به سمت شرق چابهار و کوههای مریخی که به سمت مرز پاکستانه. واقعا خیلی قشنگ و فوق‌العاده بود. مسیرمون رو ادامه دادیم. بین مسیر آب آشامیدنی خریدیم و رسیدیم به این دریای فوق‌العاده زیبا. دیگه پیاده شدیم، یه ذره عکس گرفتیم، یه ذره از این منظره های زیبا لذت بردیم و دوباره سوار ماشین شدیم و مسیر رو ادامه دادیم به سمت ساحل بریس دیدنی که پر از لنجای قشنگ بود و همه می اومدن اینجا برای عکاسی. دیگه رفتیم پیکنیک. من یک کته درست کردم، با دوستم بودیم، یه جوجه هم زدیم و خوردیم و غروب برگشتیم به سمت خونه. فرداش چون مبعث بود و تعطیل بود دیگه نرسیدیم خیلی جای خاصی بریم. دوستم غذا درست کرد. عصری رفتیم رستوران گلدن تایم که ویوی رو به دریا داشت. من یه شیک بادوم زمینی خوردم و شبش هم با پرواز ماهان برگشتم به سمت تهران.